این برنامه مختص به محمد مهدی کرمی و سید محمد حسینی و روح الله عجمیانه. امیدوارم که تا آخر این برنامه رو ببینید. نکات جالبی توی مستندی که شبکه 1 سیما از تلویزیون ایران پخش کرد میشه به دست آورد و همینطور فیلم‌های بازجویی و اتفاقاتی که در دادگاه این عزیزانی که امروز صبح اعدام شدن میشه پیدا کرد. باگ‌های زیادی توی این تصاویر و مستند وجود داره که با همدیگه مستندی که خود صدا و سیما ایران ساخته و پخش کرده رو میبینیم به صورت خلاصه. کاملش رو میتونید توی یوتیوب یا سایت‌های خبری ایران جستجو کنید و تماشا کنید. بعد میپردازیم به باگ‌ها و سوالاتی که در ذهن من نوعی به عنوان یک کسی که معمولاً سعی میکنم ریزبین باشم به مسائل پیش میاد که امیدوارم بتونید شما ارزشی‌ها و کسانی که در واقع طرفدار نظام هستین توی کامنت‌ها به من این سوالات رو پاسخ بدین و اگر شما بتونید من رو قانع کنید خب من حق میدم که این دو جوان باید اعدام میشدن. چطوریه که یک نفر فیلم برداری کرده، از ابتدا تا انتها همراه بوده، همه تصاویر رو گرفته و دخالت نکرده، مداخله نکرده، جلو نرفته و باعث شده که این جوان در واقع شهید بشه و کشته بشه و چه کسی فریاد زده گفته این بسیجیه بگیرینش و بزنیدش؟ سید محمد کرمی و سید محمد حسینی در واقع تو اعترافاتشون میگن که ما چاقو زدیم، ولی این چاقو باعث کشته شدن این جوون نشده بوده. همه عوامل دست به دست هم دادن و این جوون کشته شدن و برای اینجور مواردی که نمیشه با قاطعیت حکم صادر کرد به نظر من نباید حکم اعدام صادر میشد. حالا اگر هم محاربه‌ای هست که در قانون اسلام هست که حالا این جای بحث داره که چرا اصلا اسلام محاربه رو گذاشته، محاربه برای جنگیدن با خدا و کسانی هستش که با خدا میخوان بجنگن، نه برای اعتراض به یک حکومت، نه برای اعتراض به شرایط یک کشور و نه برای اعتراض به یک دولت. این محاربه نیست اسمش، این اغتشاش هم حتی نیست، این اعتراضه. چطور سال 1357 اغتشاش نبود اسمش؟ هر کسی که غیرت داشته باشه، هر کسی که یه ذره ارق ملی و ارق کشور داشته باشه مسلماً به این موضوعات نمیتونه نپردازه و از کنارش به راحتی رد بشه و هیچ حرفی نزنه و هیچ گونه اعتراضی نکنه. این بنا به این نیستش که ما هر چیزی رو که اعلام میکنیم پس با غرب همدستیم و از اونها خط میگیریم، از اونها پول میگیریم. با هم بریم تماشا کنیم و بعد حالا من حرف میزنم، شما هم اگر دوست داشتین دنبال کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. روز واقعی که اتفاق افتاد روز 12 که پنجشنبه میشد، من اومدم توی داخل اتوبان و دیدم اتوبان خیلی شلوغه. 11 و 11 بود دیگه تو اتوبان دیدیم. قبل از بهشت سکینه دیدیم که خیلی ترافیک. پیاده شدم اومدم جلوتر، دیدم که یه سری از اغتشاشگران اتوبان رو بستن. نشون داده میشه که تصاویر هوایی حتی با هلیشات ضبط شده. قشنگ هلیشات رفته از بالا فیلم برداری کرده، از پایین هم یک نفر بوده از این آقای عجمیان فیلم گرفته. قشنگ مسلط بودن به اوضاع اما هیچ کاری نکردن، انگار که گذاشتن که این جوون بسیجی کشته بشه. این اتوبان اغتشاشگرا بسته بودن، هیچ ماشینی نمیتونه عبور کنه. اومدم جلوتر دیدم با یه عده سنگ دستشونه، 3-4 تا دونه سنگ برداشتن تو دستم. 2-3 تا سنگ من پرت کردم. نزدیک ورودی بهشت سکینه شدیم. رفتیم وارد بهشت سکینه شدیم. وقتی وارد بهشت سکینه شدیم جو خیلی سنگین بودش، اغتشاشگرا اونجا بودن. ما تصمیم گرفتیم از خرابه‌های پایین بهشت سکینه بریم. از طریق خاکی رفتیم، از دیرگذر وارد اتوبان شدیم تا یه جایی هم رفتیم تا رسیدیم به اون فرعی که شهید از اونجا اومدن. یه نفر داد زد بسیجی بگیریدش. میگه یه نفر داد زد بسیجی. اون یه نفر کی بوده؟ تو ادامه مستند یه شخصی رو نشون میده تلویزیون شبکه 1 سیما که همراه با عجمیان بوده. من فکر میکنم اشاره به همین شخص ممکنه باشه که در واقع از عجمیان تعریف میکنه و بسیار هم جزئیات رو میدونه، انگار که بغل عجمیان بوده، یعنی کنار به کنار عجمیان حرکت میکرده و شاهد مرگ بوده و هیچ کاری هم حتی نکرده. فیلم برداری هم داشته انگار همون شخص میکرده. حالا با هم همراه باشیم و ببینیم ادامه مستندو. وقتی ایشون دویدش دیدم که من دارم میگم بسیجی، منم گفتم خب بگیریدش و دویدم دنبالش. من یه سری تصاویر رو نمیتونم نشون بدم. خب میدونید که یوتیوب خط قرمزایی داره، من نمیتونم یه سری تصاویرای شهید شدن عجمیان رو نشون بدم. شما میتونید مستندها رو کاملش رو از توی اینترنت در بیارید و تماشا کنید. سرم یه دفعه چرخونه دیدم شهید افتاده رو
خاکی و به سمتش چوب سنگ پرت میکردن. حدوداً 7-8 نفر اونجا دورشون کردن و دارن با کارد و حالا مشت و لگد بهشون ضربه میزنن. روی یه ساینای سفیدی افتاده بود. یه چند ضربه مشت به صورتشون زدم. یه نفر داره قشنگ فیلم برداری میکنه. از ابتدا این هست، تو مستند اصلی که تماشا کنید از ابتدا نشون داده میشه که این فیلم بردار اومده از بالا تا پایین فیلم برداری کرده و همه حوادث رو با چهره ها رو کامل گرفته. این کی بوده واقعا؟ کی بوده که از اینا داشته فیلم میگرفته؟ چرا این هیچ کاری نکرده؟ پهلوی اینجاش به اندازه 2 بند انگشت چاقومو فرو کردم داخل پهلوش و متاسفانه 3 دفعه این کار رو انجام دادم. من فکر نمی‌کنم 2 بند انگشت فرو کردن واسه کشته شدن کسی بشه. میدونید اینا باگاییه که این اعترافات داره. اینها چیزهایی بوده که دست به دست هم داده شده. یعنی نباید ما به خاطر این موضوع 2 نفر رو اعدام بکنیم. اینجا با پای چپ که این قسمتش رو زدم، بعدش با کفشش 2 ضربه به صورتش زدم. میبینید با کفش و 2 ضربه و اینا کسی نمیمیره. حتی تو ادامه مستند گفته میشه که عجمیان وقتی برانکارد آوردن تو آمبولانس گذاشتن زنده بوده و تو بیمارستان میمیره و شهید میشه. آیا واقعا تو بیمارستان مراقبت میشد از این آدم؟ این همون شخصی هستش که من احساس میکنم کاملا همراه عجمیان بوده، کاملا همه چیز رو میدونه و حتی همین هم شاید فیلم برداری کرده باشه. اینجا به اصطلاح جامپنا گرفتیم که سنگ و اینا بهمون نخوره. 2 خانومی که رهگذر بودن دقیقا ما اینجا نگرشون داشتیم که ما اینجا دیدیم از پشت این خاکریز دارن به سمت ما حمله میکنن. ما اینجا جلوشون رو گرفتیم. این 2 خانوما سریع رد کردیم اونور که خدا نکنه اتفاقی نیفته. چرا دارن سنگ پرت میکنن؟ به چه علت؟ و میبینیم که گاز اشک‌آور انداختن، داره دود میکنه، حتی گاز اشک‌آور رو پس ببینید شما شروع کردید به سمت مردم شلیک کردن، صدای تیر هم حتی میشنویم. همزمان دیدیم که هجوم آوردن. من رفتم دوباره پشت، اینجا قرار گرفتیم که به اصطلاح نیان جلو، که نگو آرولا از پشت ما از این بر سمت ماشین میپره پایین که به اصطلاح کمک کنه و اینا. همزمان میپره میاد اینجا که جلوشون وایسه، نگو از چند طرف سنگ پرید، یعنی سنگ بارون میکردن. همه حوادث رو گرفته. اصلا انگار یک سناریو چیده بودن که این آدم رو بکشن و بذارن دقیقاً تو روز سالگرد سقوط هواپیمای اوکراین، برای اینکه مردم تو خیابون‌ها نیان و فراخوانی داده نشه، این 2 جوون رو هم به دار مجازات بکشن و بگن که حالا ما اینو مجازات کردیم که صداها خفه بشه و بیرون نیان مردم. دورش میکنن با پا و لگد و اینا میزنن که دیگه که ما میایم اینجا وامیستیم که ببینن دورش کردن. به بچه‌ها زنگ که میزنن بالا رفته بوده اینجا از لباس فرار میکنه. اینجا دقیقاً خاور بود، از خاور که اون ور میاد با خاور میکشونشون اینجا. بعد ظاهرا اینجا هم هولش داده بود روی ماشینی میفته. قشنگ همه چی رو توضیح میده، انگار که خودش فیلم برداری میکرده و خودش اصلا انگار اونجا بوده. دقیقاً میارنش اینجا که حالت دستباز میخوام. نه اینجا که مشاهده میکنید خونش هست. بله رد خونشونه که بارون اومده اینجا مشخصه. هنوز با اینکه بارون اومده جای خون شهید هنوز هست. الله اکبر. الله اکبر. هیچی، معجزه دیدن. این همه آدم کشته شدن، این همه آدم 500 بالای 500 نفر کشتین، خون اینا الله اکبر نداشت. واقعا که آدم نمیدونه چی بگه. شهیدی که 200 متر پایین‌تر ضربه خورده، لباسش رو در آوردن، اومده اینجا ولی به خاطر ضرباتی که خورده اینجا دقیقاً زیر پل کمال شهر به سمت بهشت سکینه است که از این سمت میره هشگرد، از این سمت هم میره بهشت سکینه و دقیقاً یه دکل نگهبانی هم اونجا هست. یعنی دقیقاً تو این نقطه که حتی میتونستن مردم رو از اونجا از اون دکل حتی کنترل کنن، نکردن این کار رو و هیچ پلیسی مأموری اونجا نبوده حتی یه شلیک هوایی کنه یا گاز اشک‌آور بندازه. اینجا نشسته بوده که منتظر بوده بیان کمکش، ولی دوباره اینجا میان شهیدو و رو زمین میکشن. زمانی که داخل برانکارد گذاشتنش که داشتن به اصطلاح پانسمانش اینا انجام میدادن که خونریزیش اینا قطع بشه، رفیقمون میگه من دیدم آقا رولا از اون برانکارد ماشین اومد پایین. گفتم آقا رولا برای چی داری میای پایین؟ گفتش میخوام بیام پایین کار دارم. که میاد پایین و بنده خدا رفته بوده به سجده. همزمان هنوز هوشیاریشو داشته بود و تو همون ماشین سجده میکنه که با هزار زحمت بچه‌ها راه رو باز میکنن. دوستان که اینجا بودن تعریف میکنن
مشاهدش میکنن بیمارستان که همونجا ظاهرا شهید میشه. دیدین اومده پایین سجده کرده، پس زنده بوده، حالش هم خوب بوده دیگه. کسی که تونسته با این همه ضربات و با این همه سنگی که بهش خورده و چاقویی که بهش خورده که حالا میگن 2 بند انگشتم بوده، پس چیزیش نبوده، سجده کرده. خب چون 20 بهمن به دنیا اومدن اسمشون رو گذاشتید روح الله. مادر عجمیان از خون زندگیشون رو ببینید. به یاد امام خمینی ها. واقعا مثلا شهید شد. این امام حسین شهید شد. و بغض همه مردم ترکید وقتی میگم تصاویر رو دیدن. خیلی غریبانه. برای آقا روح الله نجات 2 نفر داده، 2 نفر انداخته آقا خودش کشته. اون 2 خانم رد کردن. اون همه زن بچه داشتن، مجرد بود. من خوشحالم. ببین از این دست افراد کم نداریم ما تو ایران ها که واقعا این فکر و تفکر رو دارن و چقدر خوب میشه که این مردم، این آدمای ساده، این آدمایی که شاید حداقل 20-30% کشور رو تشکیل بده، جمعیت کشور رو، واقعا این آدم‌ها به حقیقت واقعی پی ببرن، واقعا بفهمن که بابا ما نباید برای یک نفر و برای یک ایدئولوژی و برای یک تفکر دیکتاتوری بریم و کشته بشیم. ما نباید فکر کنیم که کسانی که حکمران هستن 100% اینها دارن حرف خدا رو میزنن. یعنی باید یه ذره تو این فکرمون، تو این مخیلمون روی این قضایا فکر کنیم که بابا آیا اینها حرفشون حرف خداییه؟ حرفشون حرف اسلامیه؟ یا حرفشون حرف خودش؟ در نهایت به چی ختم میشه این چیزی که میگن؟ میدونید این افراد رو من خیلی دوست دارم که بتونم روی این افراد در واقع توی جامعه تاثیر بذارم و این افراد یه ذره فکر کنن. بهمون ثابت کردن که پشتمون وایسادن، پرچم رو نگه داشتن، علم رو بالا نگه داشتن، نداشتن بیفته زمین. همین که میدونستن احتمال داره اغتشاشگرا بیان بهش آسیبی برسه، ولی ماشاءالله به این جمعیت اصلا بی سابقه بود واسه من که خودم ندیده بوده همچین تشریح پیکری، همچین تشریح. میبینید جمعیت رو میبینید؟ اینا همه همینایین که تفکر امثال خانواده عجمیان رو دارن. اینا همینایین که در واقع حالا یا وصلن به نظام، یه جوری ساپورت میشن و حال میگن اگر نظام بره ما هم عایداتمون بسته میشه، خرجیمون از بین میره یا امتیازاتمون از بین میره، یا اینکه واقعا هیچ امتیازی هم ندارن، امتیاز خاصی هم ندارن. مثلا 4 آدمی که توی بسیج هستن یا چه میدونم توی پایگاه بسیج میرن فعالیت میکنن، فکر میکنید بهشون چه چیز خاصی و چه امتیاز خاصی داده میشه؟ من دوستانی رو داشتم که تو ایران وقتی بودن بسیجی بودن، هیچ امتیازی بهشون داده نمیشه جز یه کارت عضویت بسیج، یا بتونن از یه استخری رایگان استفاده کنن، یا چه میدونم سربازیشون نهایتا تو شهر خودشون بیفته، یا بعض وقتا یه بن خریدی ناچیز بهشون داده بشه. چیز خاصی بهشون داده نمیشد که یعنی بخوان در واقع برن توی خیابون و مردم رو بخوان اینجوری بکشن. حتی مجری و خبرنگار این مستند خودش سپاهیه. خدا را شکر کنیم که سایه رهبر بالا سرمونه، سهمونه گرفتیم. رهبر بیاد واسه یه مبل بخره بشین رو مبل به جای که رو زمین بشینی پینه ببنده. رهبر اگه خیلی دلسوزه یه خونه درست حسابی بهتون بده زندگی کنید. چقدر آدم میتونه احمق بشه. این منطقه میگم محروم با این وضعیت که اینجا مستاجر هم هستین، شاید اگه کسی باید اعتراض میکرد خانواده شما بود، خانواده آقا روح الله بود که خب خیلی از مردم هم گلایه‌مندن تو موضوعات اقتصادی و اینها، ولی مردم تفاوت قائل میشن بین اینکه آقا یه گلایه‌ای دارن یه اعتراضی بکنن با اینکه بیان مقابل اصل انقلاب وایسن. تا یکی هم شهید میشه از بینشون یا میمیره، سریع علم و کتل و تابوت و دیگه تو شهر بچرخون و همه جا جار بزنید که کشته شد و مردم منافقین ریختن تو خیابون و اغتشاش کردن و اینا. من نمیدونم سال 57 چطور خودتون ریختین، زدین، کشتین، داغون کردین. انقلاب بود اسمش، ولی الان اسمش اعتراض نیست، اغتشاشه. و این دشمنی که در واقع دنبال تجزیه و دنبال خشونت و جنگ داخلی حتی میخوان ایجاد بکنن، تا به هر حال خون آقا روح الله به نظرم یه روشنگری کرد. آخه مگه میشه همه مردم گول خورده باشن؟ رهبر میاد میگه که این جوانها گول خوردن. چرا نمیخوایم بپذیریم که آقا مشکلات توی کشور هست و مردم معترضن؟ برای مردم فرقی نمیکنه که من رهبر باشم یا تو باشی یا اون باشه. مردم رفاه میخوان، مردم آسایش و آزادی میخوان. همینا رو هر کسی بهشون بده صداشون در نمیاد. چه فرقی میکنه عمامه به سرش باشه اون کسی که میخواد اینها رو فراهم بکنه یا کت و شلوار تنش باشه؟ چرا ما نمیخوایم قبول کنیم که آقا ما نقص داره حکومتمون، ما مشکل داریم؟ تا زمانی که برطرف نشه هر چند سال یه بار مردم همینجوری میریزن بیرون و همین اتفاقات میفته. از یه منطقه خیلی محروم، شاید محروم ترین بابای
روح الله عجمیانه. منطقه استان البرز باشه این منطقه کمالشهر و این شهری که شما هستید. اینجا هم مستاجرید درسته؟ خب برای مردم سواله که چجوری شما و آقا روح الله مدافع جمهوری اسلامی، مدافع انقلابی با این سختی‌هایی که دارید؟ داره میگه تو مستند که یعنی اینها فقیرن ولی طرفدار نظامن، کشته شدن، شهید دادن، بازم میدن و بازم طرفدار نظامن، پس ربطی به داشتن و نداشتن نداره. آقا روح الله 12 سال بسیجی پایگاه بودن. توی پایگاه ما به بچه‌ها آموزش دفاع شخصی، چون ایشون ورزشکار بودن، آموزش دفاع شخصی میدادن. رزمی کار بوده، به همه آموزش میداده، 12 سالم بسیجی بوده، حکم قهرمانی هم داره تا دلت بخواد. پس اینجور آدما معمولا به راحتی نمیمیرن، بدنهای سفت و قوی دارن و پس رفته بوده که سرکوب کنه دیگه مردمو. اگرم زدنش به خاطر اینکه قبلش داشته میزده مردمو. اونجایی که میبینن انقلاب تو خطره، همین بچهای منطقه محروم شن مدافع انقلاب، همین بچهای کوخنشین در واقع، همینایی که مشکلات دارن و اینها. و جالب این که اون کسایی در واقع اطلاعی داده بودن که آقا مردم بریزن اینجا، که خودشون اون ورزشکارا و سلبریتیایی که اون کاخش معروفه تو لواسان، یعنی شما تقابل این کوخنشینی و کاخنشینی رو باز اینجا میبینید. بعد میگن چرا برنامه‌های تلویزیونی که تماشا نمیکنه؟ همین چرت و پرتا رو تحویل مردم میدین دیگه. 90% ماهواره نگاه میکنن. کاخ ندیدید، بیاید من بهتون از همین مسئولین کاخایی نشون میدم تا همون لباسون کفتون ببره. این بود کل چیزی که میخواستم بهتون نشون بدم. نظرات رو برام کامنت کنید ببینم نظر شما چیه. واقعا دوست دارم با عقاید و دیدگاهاتون آشنا بشم، حداقل اینطوری با هم گفتگو کنیم. تا برنامه دیگه، بدرود.